اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. خواننده ها و بیننده های بسیار گرامی، ما دفعه باز به خدمتتان حاضر شدم. چند وقت قبل براتان گفته بودم که ما یک کتاب را به نام کرامات صحابه رضی الله تعالی عنهم اجمعین زیر دست گرفتیم که او را باید ترجمه کنم و باز به حضورتان بخوانم که ترجمه از او خلاص شد و تقریبا 250 صفحه نوشته شد. امید که مفید تمام شود. بازم السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. امید ملبس به لباس صحت و عافیت کامل بوده و عاشق دینتان باشد، زیرا برنده اول عشاق هستند نه علما. این زیر عنوان مقدمه مترجم است. دین اسلام دین یکتاپرستی و از جمله بهترین نعمات خداوند جل جلاله برای بندگانش است. بنده کلمه است که صرف برای مؤمن و مؤمنات و مسلمین و مسلمات استعمال می شود. بنده یعنی عبادت کننده خداوند جل جلاله. عبادت دو قسم است. اول عبادت است که تعمیل آن بالای بندگان و انسانی که می خواهد بنده باشد فرض و واجب و حتمی است و به اساس آن انسان به مقام والای بندگی نائل شده و در امپراتوری اسلام عزیز داخل شده و صرف مسلمان گفته می شود. این عبادت شامل 5 موضوع است: کلمه، نماز، روزه، زکات، حج. در فارسی نازنین این 5 مکلفیت را 5 بنای مسلمانی گفتند که به معنای تهداب است. 2 عمل اول در تمام شرایط جسمی بنده حتمی و ضروری است و منکر آن کافر به اسلام است. البته هر گونه مریض در حالت بیداری مکلف به ادای جمیع نمازهای 5 گانه می باشد، ولی دیوانه شامل کلمه بنده شده نمی تواند. این که خداوند عالم با وی چی می کند من درباره علم ندارم و دیوانه شناس هم نیستم و در هر موضوع غرض هم ندارم. البته منافق را بدون شک در نظر اول می شناسم. اصل موضوع نماز بود. نماز را ستون دین هم گفتند، اما 3 بنای بعدی یعنی روزه، زکات و حج مربوط به استطاعت بنده است که هر کدام برای خود تفصیلات فراوان دارند و مربوط به این مقدمه نمی شود. دوم عبادات نفلی است که این عبادات تعداد معین ندارند. صدها هم گفته می توانیم و هزارها هم گفته می توانیم و شامل اعمال مختلف هستند. تمام اعمالی که در عبادات فصل اول فرض و واجب و مؤکده هستند تکرار آنها نفل است، بغیر از کلمه که نه گفتنش وقت معین دارد و نه نفلی دارد. هر وقت بخوانی 1 بار یا 2 بار، 10 بار یا 100 بار و یا میلیون بار بگویی اصلی است. و اما نمازهای غیر از نمازهای 5 گانه و نمازهای جمعه باقی هر قدر خوانده شود نفلی است. چنانچه صاحب مذهب و امام اهل سنت حقیقی سالهای زیاد شبانه 500 رکعت نماز ادا می فرمودند و همه نفل بوده و تاریخ اسلام فرد دوم را نشان نداده که چنین عملی انجام داده باشد. البته نمازهای نفلی هر کدام برای خود تعریف جداگانه دارند. روزه به غیر از روزه ماه‌های مبارک رمضان شریف که در هر سال 1 ماه
یک بار برای یک ماه و وقت آن را علمای دین اعلان می‌فرمایند باقی هر قدر در طول سال روزه گرفته شود نفلی است. البته روزه‌های قرضی به جای اصلی ادا می‌شود. دادن زکات بالای مسلمان پولدار فرض است و از خود طرز العمل جداگانه دارد، اما در شرایط امروز کسانی هستند که از بیکاری صاحب هزارها میلیون دلار هستند که اینطور دارایی به هیچ صورت از طریق شرعی به دست نمی‌آید و اصلا مسلمان بودن دارنده آن زیر سوال میباشد، چی رسد که از آن پول زکات بدهد یا ندهد. من تا اینجا نخواندم و هیچ درباره تفسیر نمی‌کنم. بالاتر از زکات که سالانه یک بار فرض است، پولهایی که بغیر از زکات داده می شود همه نفلی بوده و در جمله صدقه و خیرات حساب می شود. یک بار حج بالای هر مسلمان در صورت استطاعت بین قوس توانایی جسمی داشتن و پول داشتن مطابق نصاب فرض است و بار دوم و دفعات بعدی نفل می شود و وقت حج و ارکان حج معین است. کسی که از داشتن پول هزارها میلیون دلار حج برود، من درباره چیزی گفته نمیتوانم ولی برایم عجیب است. بر علاوه عبادات نفلی که ذکر کردیم، هر کار نیک که مسلمان به نام خداوند جل جلاله انجام میدهد نفل است، به شرطی که عامل مسلمان بوده و عملی را که انجام میدهد ریایی نباشد. اعمال ریایی و کسی که مسلمان نباشد هر قدر نیکی که به نفع بشر نماید فقط یک عمل دنیایی است. عبادات بخش اول تنها یک انسان را در امپراتوری اسلام داخل میکند و بس، و اما عبادات نفلی همین انسان مؤمن و مؤمنه را به مقامهای متقی بودن و تمام مراحل ولایت میرساند که ولایت دوستی معنا دارد و باید دانست که در بسیاری موارد و مخصوصا ظلم بالای انسان کمزور تمام امتیازاتی که عبادات حتمی و نفلی برای بنده کمایی میکند خنثی میشود. خالق عالم تمام مخلوق خود را دوست دارد بین قوس در دنیا و اما همان طوری که فرموده حساب به قدر ذره در خیر و شر بالای انسان‌ها یک امر حتمی است. گفتیم خداوند تمام مخلوق خود را دوست دارد. سوال می شود که خداوند را کی دوست دارد؟ آنهایی که خداوند را دوست دارند آنها را اولیاء الله می گویند، یعنی دوستان خداوند. دوستان خداوند جل جلاله تمام مراحل عبادات اصلی و نفلی را می گذرانند و مطلبشان رسیدن به خداوند می باشد. وقتی در مراحل عبادتی کامیاب شدند شامل تشکیلات روحانیت و ولایت می شوند و این تشکیلات بسیار و 100% و زیادتر و به صورت عالی منظمتر از تشکیلات دنیایی است. بودن با اولیاء الله در حالت ظاهری و در حالت روحانی، زیارت مزارات و خواندن تذکره هایشان نیز از بهترین عبادات نفلی است، با شرطی که این شخص حقیقتاً ولی الله باشد، نه ولی دنیا و ولی سیاسی که با استفاده از نام پدرهای خود عقد ولایت کنند. من از بسیار وقت بودن با اولیاء الله رحمت الله علیهم اجمعین را زیاد خوش دارم و اکثرا تذکره های مبارکشان را مطالعه می‌کنم. این بار کتابی که به دسترس من قرار گرفت تحت عنوان کرامات صحابه است. دقت کرده دیدم خوشبختانه گردآورنده آن از دوستان هندی است. بسیار خوش شدم. گرچه عقیده و باور من این است که 80% کتب و آثار دینی اهل سنت در تمام مربوطات بر صغیر که در قرن اخیر چاپ و نوشته و مؤلفین آن این آقا و آن آقا معرفی شده است، اقتباس از آثار اولیاء الله و روحانیون افغان که در سده‌های قبل در بر صغیر باقی مانده می باشد. ولی تقدیر امروز ما را دست دین دیگران ساخته است.
به هر صورت کتاب را 2 بار مطالعه کردم، تصمیم گرفتم آن را به لسان فارسی نازنین ترجمه نمایم تا مشاق ولایت که در جمله وطندارای عزیزم هستند از آن مستفید شده و برای من دعای نیک فرمایند تا مصدر خدمات بیشتر شده بتوانم. این اولیاء الله که ذکر کراماتشان شده پروانه های قندیل و محور روحانیت و خوشبختترین افراد بشر هستند که با حضرت حبیب الله نور من نور الله سردار کونین سرور عالم و آدم صلی الله علیه و آله و صحابه و سلم هم صحبت بوده و القاب صحابه و صحابی برایشان منظور شده که تمام اولیاء الله خود را خاک درگاه این خوشنصیبان می‌دانند. من فعلا تمام آثارم را خودم خوانده و ویدیوهای آن را در یوتیوب می‌گذارم. امیدوارم مورد قبول عشاق قرار گیرد. با عرض حرمت میر اسدالله سادات. کلید ظاهر شدن من در یوتیوب حروف نام من به حروف لاتین است. دسامبر 2015 امریکا. بسم الله الرحمن الرحیم. تجلیات مقدمه نویسنده. ذکر کرامت‌های بزرگان دین در هر دور شده است و تحت همین عنوان تقریبا در هر زمان کتاب‌های نوشته شده و می‌شود. مگر در زمان جاری جوش و خروش آن بسیار زیاد شده، چنانچه تجربه نشان داده که اکثراً واعظین کرام می‌کوشند در محافل وعظ خود و بیشتر پیران گرامی در مجالس مریدان خود از کشف و کرامات بزرگان دین به صورت ولوله انگیز یادآوری کنند که باعث گرمی مجالسشان شود و شنونده ها با یک جذبه خاص میشنوند و بعضی مصنفین و مضمون نگارها هم تحت همین عناوین جوهر نگارش خود را نشان میدهند که آفرینی و تحسین مردم را حاصل کرده میروند. در این جای شک نیست که ذکر کرامت‌های بزرگان دین یکی از همان مضامین دلکش و مؤثر است که روح خواننده و شنونده و هم نویسنده از آن توانایی میگیرد. فخر میکنند و در گوشه گوشه دل و دماغ آنها نور ایمان روشنتر و روشنتر میشود که از آن در ذرات وجود و رگ رگ انسان مسلمان جوش و جذبه اعمال عرفانی و دینی محسوس شده و پیدا میشه. و این خاطر نظر من این است که در دور حاضر ذکر عبارات و ریاضات و کرامات های بزرگان دین برای پیدا کردن جوش ایمان و اجرای اعمال نیک مسلمانان یک منبع بسیار بهترین و مؤثر و یک طریقه عالی است. لیکن به ارتباط ذکر کرامات اولیاء الله به فکر من حالات یک سانحه علمناک و حیرت انگیز شده است که کشف و کرامات مجذوب ها و پیرهای دور حاضر آنقدر شور و توجه پیدا کرده که در هر کوچه و بازار و هر جای دکان، هتل و چایخانه و در اوراق کتاب‌ها و روزنامه‌ها از آنها یاد می‌شود و هر طرف آوازه آنها بلند است. مگر افسوس، صد افسوس و هزار افسوس که امت مسلمه آن طبقه را فراموش کردند، یعنی طبقه اولیاء و به صورت یقین افضل الاولیاء و افضل الامت هستند، یعنی صحابه کرام رضوان الله علیهم اجمعین. و هیچ کسی از ولایت و کرامات آنها هیچ وقت و در هیچ جای یاد نکردند و آوازه آن را کسی نشنوانده است و در هیچ جای شنیده نمی شود و نه در اوراق رساله ها و کتاب ها دیده می شود، حالانکه درجه ولایت و کرامات آن بزرگان با قدری عظیم و بلند است که تمام اولیای اول تا آخر دنیا و قدم بوسی آنها سعادتمند شوند. ولایت و کراماتشان به میراج کمال میرسد، به خاطر که در حقیقت همین صحابه کرام مدار ولایت و کرامت هستند. به غیر پیروی
و گذاشتن پا و نقش قدم اوشان کرامت و ولایت خود دور بلکه ایمان هم نصیب شده نمیتواند. این اشخاص بدون واسطه و به قسم راسن از آفتاب رسالت صلی الله علیه و آله و سلم نور معرفت حاصل فرمودند که در آسمان ولایت و مثل ستارگان و درخشش بوده و در گلستان کرامت مانند گلاب‌ها عطر فشانی دارند و اولیای تمام دنیا در محلات شاهی آنها مانند گدا نور معرفت را گدایی میکنند. الله اکبر. اینها همان دارایی‌های فضیلت مآب و مقدس هستند که جلال و جمال حضور انور رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم را به انظار ایمانیشان دیده و از شرف صحبت سرور کائنات سرفراز شدند و پادشاه بلکه خوشبختی و نیک نصیبی و به القاب صحابه کرام شرف عزت و سربلندی حاصل کرده. تمام اولیای امت به دور آنها مانند چراغ‌ها و ستارگان و درخشش هستند. افسوس که نوایزین کرام ما در تقاریرشان از کرامت‌های صحابه کرام بیان کردند و نه مشایخ عظام آنها را معرفی کردند و نه علمای اهل سنت هیچ وقت به این عنوان در بلند کردن قلم قبول زحمت کردند و عوام نفهمیدند که اصلا صحابه کرام اولیاء الله هستند و آن بزرگان صاحب کرامت بوده و کرامات بیشمار از هر کدامشان ظهور کرده. در حقیقت این موضوع از مدت هاست در دل من مثل یک کار شده بود، چنانچه از اثر همان جذبه بود که من با وجودی که عالم کامل نیستم برای فعلا حالات مقدس تعداد 100 صحابه کرام رضوان الله علیهم اجمعین و کمالات و کرامات اوشان را به حیث یک مجموعه به صورت یک دسته گل به خدمت ناظرین گرامی و خوانندگان عزیز تقدیم و سعادت این خدمت را حاصل می کنم که به نام کرامات صحابه رضی الله تعالی عنهم اجمعین موسوم است. گر قبول افتد زهی عز و شرف. راست بپرسید از نظر من این کتاب قابلیت آن را نداشته آن را به منظر عام بیاورم، زیرا تحت این عنوان مهم و بزرگ این کتاب کوچک هرگز و هیچ وقت شایان شان و بزرگی و عظمت صحابه کرام نیست، مگر باز هم به فکر این که و به این آرزو که به حیث یک گلدسته نه به حیث یک شاخه گل به حضور صحابه کرام رضی الله عنهم اجمعین تقدیم بدارم و مسعود شوم. جرأت چاپ آن را کردم و به این خیال شدم که شاید این کاوش قلم من یک کم علم را اهل علم دیده در جولانگاه میدان تصنیف جوهر نویسندگی خود را نشان بدهند. سعادت و نیکبختی نصیب من خواهد شد. من در این کتاب به غیر از حضرات خلفای راشدین رضی الله عنهم اجمعین و حضرات عشره مبشره رضوان الله علیهم اجمعین برای دیگر صحابه کرام و ذکرشان به کدام ترتیب خاص خسته اقدام نکردم، زیرا در دوران مطالعه هر جا کرامات ها و اذکار هر صحابی رضی الله عنه به نظر خورده است یادداشت کردم تا جایی که آهسته آهسته یک کتاب به وجود آمده است. زیرا که اصل مقصد من ذکر کرامات های صحابه کرام بود. ذکر اصحاب صغیر اول شد یا از کبیر آنقدر فرق ندارد. درباره تدوین کتاب از عزیز محترم مولانا قدرت الله صاحب مدرس دارالعلوم فیض الرسول براون شریف ممنون و شکرگزار هستم. همینطور از شاگردان دیگر مخلص خود خصوصا اسدالعلماء مولانا الحاج مفتی سید احمد شاه بخاری
و مولانا سید محمد یوسف شاه خطیب مسجد جامع چوک که بوج زل گچ و مولانا عبدالرحمن صاحب بسیار شکرگزار هستم که آن مخلصان عزیز تصانیف مرا همیشه به دیده قدر نگریسته و در اشاعت کتابهای من به صورت کافی حصه گرفته و بذل مساعی کردند. دعا می کنم که خداوند کریم جل جلاله به طفیل حضرت حبیب خود علیه الصلاة و التسلیم خدمت علمی و قلمی من و استادان و شاگردان و آیندگان من سامان نیکبختی آخرت و ذریعه مغفرت بسازد. آمین. بجای سید المرسلین علیه و آله و اصحابه و صلوات و تسلیم. آمین یا رب العالمین. طالب دعا عبدالمصطفى والعظما شیخ الحدیث دارالعلوم اهل سنت فیض الرسول براون شریف زل بستی یوپی بهارت 25 شوال 1398 هجری. این نویسنده گرامی پیش از اینکه کرامات صحابه رضی الله تعالی عنهم اجمعین شروع کنند چیزهای به ارتباط معرفی کرامات نوشته کردن. مثلا اینجا یک عنوان است به نام تحقیق کرامات. از زمانه نبوت تا امروز هیچ وقت هم در این مسئله در میان اهل حق اختلاف به میان نیامده که کرامات‌های اولیای کرام حق است و در هر زمانه کرامات‌های اولیای کرام به ظهور پیوسته و انشاءالله تا قیامت این سلسله قطع نمی شود، بلکه همیشه از اولیای کرام کرامات صادر و ظاهر شده می رود و دلایل این مسئله در آیات مقدس قرآن مجید و احادیث کریمه و اقوال صحابه و تابعین و در خزانه های بزرگ اوراق کتب محفوظ است که اگر این مروارید پراگنده را در دفتر جل کنید آنطور یک آر قیمت بها تیار می شود که برای تعلیم و تدریس بسیار با ارزش می شود و اگر این اوراق منتشر شده را به حیث کتاب ها تدوین کنید دفترهای عظیم و ضخیم تیار شده می توانند. کرامت چی است؟ اگر از یک مؤمن متقی کدام حالت نادر الوجود و تعجب آمیز صادر و ظاهر شود که عادتاً به طور عام نمی شود آن را کرامت می گویند. همین طور اگر مثل همین حالات از انبیا علیهم السلام قبل از اعلان نبوتشان سر می زد و یا ظاهر می شد آن را ارهاس که بعد از اعلان نبوت می بود آن را معجزه می نامند و اگر از مسلمانان عوام این طور حالات به ظهور بپیوندد آن را معونت و اگر از کافران ظاهر شود آن را استدراج می گویند. معجزه و کرامت از تفصیلاتی که در بالا ذکر شد معلوم گردید. حقیقت معجزه و کرامت یکی است، صرف در بین آنها یک فرق است که آلات خلاف عادت و تعجب انگیز از کدام نبی ظاهر می شد آن را معجزه می گوییم و اگر این چیزها از جانب کدام ولی به ظهور بپیوندد کرامت گفته می شود. چنانچه حضرت امام یافعی علیه الرحمه در کتاب خود به نام نشر المحاسن الغالیه تعریر فرمودند که امام الحرمین ابوبکر باقلانی و ابوبکر بن فورک و حجت الاسلام امام محمد غزالی و امام فخرالدین رازی و ناصر الدین بیضاوی و محمد بن عبدالملک سلمی و ناصر الدین طوسی و حافظ الدین نصفی و ابوالقاسم قشیری تمام این بزرگان علمای اهل سنت و محققین ملت و به طور متفقه این را نوشتند که در بین معجزه و کرامات فرق این است و صادر شدن و ظاهر شدن آن از طرف کدام نبی را معجزه میگویند و اگر از کدام ولی ظاهر شود آن را به نام کرامت یاد میکنند.
حضرت امام یافعی بعد از ذکر نام و ذکر کتاب‌های آن 10 نفر امامان این طور ارشاد فرمودند که بر علاوه امامان فاق تعداد زیاد بزرگای ملت همچنان فرمودند، لیکن بعد از ذکر نام آن کوههای علم و فضل و تحقیق و تدقیق و ذکر نامهای دیگر محققین ضرورت نیست. از کتاب حجت الله علی العالمین جلد 2 صفحه 849. معجزه ضرورت و حتمی بود، کرامت ضروری نیست. بین معجزه و کرامت یک فرق این هم است که برای هر ولی کرامت ضروری نیست، مگر برای هر نبی معجزه حتمی بود، زیرا برای ولی ضرورت نیست که ولایت خود را اعلان کند یا برای ولایت خود ثبوت بدهد. اما برای ولی این هم ضروری نیست که او خود بداند که ولی است، چنانچه از همین خاطر است که بسیار اولیاء الله این طور شده که برای خودش معلوم نشده که او ولایت حاصل کرده، بلکه دیگر اولیاء کرام به کشف و کرامت خود از ولایت آنها معلومات حاصل کرده و آنها را شناختند و آنها را معرفی کردند. مگر برای انبیا ضروری بود که برای اثبات نبوت در مقابل انسانها معجزه می داشتند و بغیر از معجزه کسی یقین نمی کرد. از همین سبب برای انبیا داشتن معجزه ضروری و لازمی. اقسام کرامت. کرامات هایی که از اولیاء الله کرام صادر و ظاهر می شود چه قسم هستند و تعدادشان چند است؟ در این باره علامه تاج الدین سبکی علیه الرحمه در کتاب خود به نام طبقات تعریف فرمودند که به خیال من هر قدر کرامات هایی که از اولیاء کرام به ظهور پیوسته تعداد اقسامشان از صدها هم زیادتر است. بعد از آن علامه موصوف 25 قسم کرامات را به تفصیل بیان فرموده اند، طوری که ما اقسام مذکور کرامات را قدری با تفصیل تر تقدیم می‌کنیم. اول، مرده را زنده کردن. این آن کرامتی است که از بسیاری از اولیاء کرام ظاهر شده است، چنانچه از روایات صحیحه ثابت است که ابو عبید بصری که در عهد خود از اولیاء الله مشهور هستند، یک بار در جهاد تشریف بردند. وقتی که دوباره رفتن به طرف وطن خود را اراده کردند، ناگهان اسبشان مرد و به اثر دعایشان فوراً اسب مردهشان زنده شده ایستاده شد و حضرتشان بالای اسب مذکور به وطن رسیدند و به خادم فرمودند که زین و لگام را از اسب دور کند. و مجردی که خادم زین و لگام را از اسب دور کرد، اسب فوراً افتید و مرد. همین قسم حضرت شیخ، نامشان صحیح خوانده نمیشه، که باشنده علاقه سعید مصر بود، بالای دسترخوانش کسی چوچه یک پرنده را بریان کرده گذاشت. اوشان فرمودند که تو به حکم خداوند تعالی پرواز کرده برو. این الفاظ از زبان مبارک آن بزرگ برآمد که در همین لحظه چوچه پرنده زنده شده و پرواز کرد و رفت. همین طور حضرت شیخ ایدل پشک مرده خود را صدا کرده طلب کرد، آن پشک زنده شده و دویده به حضور شیخ حاضر شد. همچنان حضرت سیدنا شیخ سید عبدالقادر جیلانی رضی الله تعالی عنه مرغ پخته شده بالای دسترخوان را نوش جان فرموده و استخوان‌های آن مرغ را جمع کرده ارشاد فرمودند که ای مرغ، به حکم آن خالق زنده شده استاده شو که استخوان‌های خاک شده را زنده می سازد. با مجرد برآمدن آن کلمات از زبان مبارک حضرت غوث الاعظم صاحب، مرغ زنده شده و راه رفتن را شروع کرد. و همین ترتیب حضرت شیخ زین الدین شافعی مدرس مدرسه شامیه
طفلی را که از بام مدرسه به پایین افتاده و مرده بود زنده کرد. حجت الله جلد 2 صفحه 856. در بغداد شریف 4 بزرگ و ولی الله تشریف داشتند که کور مادرزاد یعنی نابینا و برص را با حکم خداوند عالم جل جلاله شفایاب می ساختند و در دعاهای خود مرده را زنده می ساختند. اینها حضرات شیخ ابوسعید قیلوی، شیخ بقا بن بطو، شیخ علی بن ابی نصر و شیخ سید عبدالقادر جیلانی رحمت الله علیهم اجمعین هستند. الاسرار شریف. دوم، تکلم با مرده ها. این قسم کرامات هم از حضرت شیخ ابوسعید خراز رحمت الله علیه و حضرت غوث الاعظم رضی الله عنهما و غیر اولیای کرام بارها و به کثرت نقل شده. حجت الله جلد 2 صفحه 856. از شیخ علی بن ابی نصر حیتی منقول است که گفته است من به همراه شیخ سید عبدالقادر جیلانی به زیارت مبارک حضرت معروف کرخی علیه رحمه رفتیم و سلام کردیم. از قبر مبارک آواز آمد که و علیکم السلام یا سید اهل زمان. الاسرار شریف. حضرت شیخ علی بن ابی نصر حیتی و حضرت بقا بن بطو هر دویشان به همراه حضرت غوث الاعظم سیدنا شیخ سید عبدالقادر جیلانی به زیارت حضرت امام احمد بن حنبل علیه رحمت تشریف بردند. ناگهان حضرت امام احمد بن حنبل از قبر شریف بیرون برآمدند و فرمودند که ای حضرت عبدالقادر جیلانی، من در علوم شریعت و طریقت و علوم قال و حال محتاج شما هستم. الاسرار شریف. سیوم، تصرف بر دریاها. از بسیاری از اولیای کرام کرامات های خشک کردن دریاها، توقف دادن دریاها، بالای آب دریا را رفتن با وقوع پیوسته است. بالخصوص از حضرت سید المتأخرین حضرت تقی الدین بن دقیق العید علیه الرحمه این کرامات ها بار بار ظاهر شده و مشهور خلایق است. حجت الله جلد 2 صفحه 856. انقلاب ماهیت. حقیقت یک چیز را به صورت ناگهانی تغییر دادن هم از جمله کرامات های اکثر اولیاء الله کرام است و نزد مردم مشهور است. چنانچه یک شخص بد باطن 2 مشک شراب را به قسم تحفه در اصل به طور مذاق برای حضرت شیخ عیسی حتار به یمنی علیه الرحمه فرستاد. حضرتشان دهن هر 2 مشک را باز کرده و شراب را در یک ظرف دیگر انداخت و برای حاضرین فرمود که شما این را نوش جان فرمایید. حاضرین از آن خوردند. آنقدر روغن نفیس بود که آنها هیچ وقت و در عمر خود چنین روغن صرف نکرده بودند. حجت الله جلد 2 صفحه 856. پنجم، زمین را نزدیک کردن یا جمع کردن. صدها و هزارها میل مسافت را در چند لمحه طی کردن نوع کرامتی است که از تعداد زیادی اولیاء الله کرام نقل شده است که به کلی از حد زیاد به وقوع پیوسته. چنانچه در مسجد جامع در طوس یک ولی الله تشریف فرما بود. دفعتاً اوشان سر به گریبان کردند و چند لحظه بعد سر از گریبان دور کردند. آنها دفعتاً به کعبه شریف رسیدند. گفتگو با نباتات و اشجار. اولیای کرام با تعداد زیادی حیوانات و نباتات و جمادات نیز گفتگو کردند که حکایاتشان در کتاب‌ها به کثرت ذکر شده. چنانچه حضرت ابراهیم ادهم علیه الرحمه در راه بیت المقدس زیر سایه یک درخت
که خورد انار نشست. آن درخت با آواز بلند گفت ای ابو اسحاق، این شرف را به من عطا فرمای که یک میوه مرا نوش جان فرماید. گرچه میوه آن درخت خام بود، مگر به خاطر پوره نمودن تمنای درخت حضرت ابراهیم ادهم رحمت الله علیه یک دانه میوه آن را نوش جان فرمودند. میوه بسیار شیرین شده بود و از برکت آن بزرگ درخت سالانه 2 بار میوه دادن را شروع کرد و آن درخت آنقدر مشهور شد که مردم آن را رمانة العابدین یعنی انار عابدین نام نهادند. شفای امراض. برای ثبوت این گونه کرامات اولیای کرام در اکثر کتب نگاشته شده، چنانچه حضرت سری سقطی علیه رحمه فرموده است که در بالای یک کوه من این طور با یک بزرگ ملاقات کردم که نایان و دیگر قسم بیماران را به حکم خداوند جل جلاله شفایاب می فرمود. جانوران را فرمان بردار کردن. بسیاری از بزرگان به اثر کرامات‌هایشان حیوانات درنده و خطرناک را فرمان بردار ساختند، چنانچه حضرت ابو سعید بن ابوالخیر علیه الرحمه شیران را فرمان بردار خود ساخته بودند و همچنان دیگر اولیای کرام اکثرا بالای شیران سواری میکردند، چنانچه حکایاتشان مشهور است. زمان را مختصر کردن. این کرامت از بسیاری از بزرگان نقل شده است که در صحبتشان مردم این طور احساس کردند که مکمل روز چقدر زود گذشت که گویا 1 ساعت 2 ساعت را سپری کرده باشد. زمان را طویل ساختن. ظهور این طور کرامات از صدها علما و مشایخ قسم سرزده است که آن بزرگان در اوقات بسیار مختصر و کم آنقدر کار زیاد نمودند که عوام آنقدر کار را در ماه‌ها بلکه سالها انجام داده نمی‌توانند، چنانچه امام شافعی و حجت الاسلام امام محمد غزالی و علامه جلال سیوطی و امام الحرمین شیخ محی الدین لودی و غیره در قرن 14 هجری حضرت امام احمد رضا فاضل بریلوی علیه الرحمه که موصوف تقریبا 1000 جلد کتاب در 50 علوم تصنیف فرمودند. علمای دین به تعداد کثیر کتابها تصنیف فرمودند که اگر عمرشان محاسبه شود روزانه اینقدر اوراق زیاد آن بزرگان تصنیف کردند که کسی اینقدر اوراق زیاد را در این مدت قلیل نقل هم کرده نمیتواند. حالان که این اولیاء الله بر علاوه تصنیف کتب کارهای دیگری هم داشتند و عبادات نفلی هم به کثرت می کردند. این طور نقل کردند که بعضی از بزرگان در شبانه روز 8 بار ختم قرآن مجید هم کردند. پس ظاهر و ثابت است که در اوقات آن بزرگان آنقدر و بسیار زیاد برکت می شد که آن را غیر از کرامات چی گفته می توانیم؟ حجت الله جلد 2 صفحه 857. 11 قبول شدن دعای بزرگان. این کرامت نیز از اکثر بزرگان نقل شده است. 12 خاموشی و قدرت کلام. بعضی از بزرگان سالها همراه انسانها مکالمه نکردند، ولی بعضی از بزرگان بر علاوه نماز و ضروریات روزهای متواتر و مسلسل وعظ فرمودند و تدریس کردند. 13 دلها را به طرف خود کش کردن. از صدها اولیای کرام این کرامات به ظهور پیوسته است که اگر در محلات و یا مجالس بعضی افراد و اشخاص با آنها عداوت داشته یا از آنها نفرت داشتند، وقتی آن حضرات در آن جاها قدم گذاشتند از توجهات آن بزرگان ناگهان دلهای همه از محبت بزرگان لبریز شده و همه پروانه‌وار نثار قدمهایشان شدند. حجت الله صفحه 857. اخبار غیب.
مثالهای زیاد در این باره موجود است که اولیای کرام خیالات و خطرات دلها را فهمیدند و برای مردم اخبار غیب را داده و پیشگوییشان 100% صحیح بودند. 15 به غیر خوردن و نوشیدن زنده بودن. فهرست این قسم بزرگان بسیار طویل است که مدتهای طولانی به غیر خوردن و نوشیدن زنده بوده، مصروف عبادات بودند و در ترک کردن خوردن و نوشیدن به قدر ذره ضعف برایشان عاید نشده. 16 تصرفات در نظام عالم. گفته شده که تعداد زیاد بزرگان در زمان قحطی‌های شدید به انگشت به طرف آسمان اشاره فرمودند که ناگهان بارش فراوان از آسمان سرازیر شده و مشهور است که حضرت شیخ ابوالعباس شاطر علیه الرحمه در بدل درهم بارش می‌فروخت. صفحه حجت الله جلد 2 صفحه 857. خوراک و مقدار بسیار زیاد. بعضی بزرگان وقتی خواستن مقدار غذای 20 نفر را تنها خوردن و هیچ گونه تکلیف برایشان رونما نشده است. 18 محفوظ از غذاهای حرام. این کرامات بسیاری از اولیای کرام مشهور است که از غذاهای حرام یک قسم بدبوی خاص می کنند. چنانچه وقتی در مقابل حضرت شیخ حارس محاسبی علیه الرحمه کسی غذای حرام می آورد، از آن غذا آنطور بوی بد و ناگوار حس می شد که آن بزرگ به آن غذا دست زده نمی توانست. و این هم نقل شده است که به مجرد دیدن غذای حرام یک رگشان به پرش شروع می کند. همچنان نقل شده است که در مقابل حضرت شیخ ابوالعباس مرسی مردم به طور امتحان غذای حرام را می گذاشتند. حضرتشان دفعتاً فرمودند که اگر به دیدن غذای حرام یک رگ حضرت حارس محاسبی به پرش در می آید، از من 70 رگهایم به دیدن غذای حرام به پرش می آیند. 19 اشیای بسیار دور را دیدن. از کرامت‌های مشهور حضرت شیخ ابو اسحاق شیرازی این است که حضرتشان در بغداد شریف نشسته بودند و کعبه مکرمه را می دیدند. 20 شکوه و بزرگی و دبدبه. این کرامات بعضی اولیاء الله طوری ظهور کرده است که آنها را دیده آنقدر خوف و هراس در بعضی اشخاص دفعتاً ظاهر می شود که اوشان مردن و یا می میرند. چنانچه از هیبت حضرت بایزید بستامی علیه الرحمه در مجلسشان یک نفر مرد. 21 به صورتهای مختلف ظاهر شدن. این کرامت را به اصطلاح صوفیای کرام خلع و بس میگویند، یعنی از یک شکل به شکل دیگر ظاهر شدن. گفتار حضرات صوفیای کرام است که در میان عالم ارواح و عالم اجسام که عالم سوهم هم است که آن را عالم مثال میگویند. در این عالم مثال روح یک شخص در اجسام مختلف ظاهر شده میتواند. چنانچه آن بزرگان به آیت کریمه فتمثل لها بشرا سویا استدلال کردند که حضرت جبرائیل علیه السلام و حضرت بیبی مریم به صورت یک آدم جوان تندرست شده بود. این واقعه در عالم مثال شده بود. این کرامت را بسیاری بزرگان نیز نشان دادند، چنانچه حضرت فضیب البان مؤصلی علیه الرحمه، کسی که در طبقات اولیاء به درجه افضل شمار می شود، کسی بالایش این تهمت را بست که گویا ایشان نماز نمی خوانند. اوشان به شنیدن این موضوع به جلال آمده و فوراً خود را به چنین صورت در مقابل آن شخص
ظاهر کرده و پرسیدند بگو تو به کدام صورت مرا به ترک نماز دیده ای؟ همینطور نقل شده است که حضرت مولانا یعقوب چرخی علیه الرحمه که از جمله مشایخ بسیار بزرگ و ممتاز طریقه نقشبندیه شریف هستند، وقتی که برای بیعت کردن با حضورشان حضرت عبیدالله احرار علیه الرحمه حاضر شدند، در چهره مبارک حضرت خواجه مولانا یعقوب چرخی یک داغ به نظرشان آمد که به دلشان کمی کراهت پیدا شد. دفعتا حضرت مولانا یعقوب چرخی رحمت الله علیه به چهره نورانی ظاهر شدند که بدون اختیار حضرت خواجه عبیدالله احرار قلباً به طرفشان مایل و فوراً بیعت کردند. 22. نجات از شر دشمنان. خداوند قدوس برای بعضی از اولیای کرام این کرامت عطا فرموده که وقتی که سلاطین ظالم برای قتل یا آزار رساندن آن بزرگان اراده کرده اند، از غیب چنان سببی پیدا شده که بزرگان از شر آن سلاطین محفوظ ماندند. قسمی که حضرت امام شافعی علیه الرحمه را هارون الرشید خلیفه بغداد برای آزار رسانیدن به دربار طلب کرد، مگر وقتی آنها روبرو شدند خلیفه خودش به چنان پریشانی ها مبتلا شد که برای حضرت امام هیچ آزار رسانیده نتوانست. 23. دیدن خزانه های زمین. برای بعضی از اولیای کرام این کرامت میسر است که آنها خزانه هایی که در زمین پنهان است دیده میتوانند و میتوانستند و آن را از زمین بیرون کشیده میتوانستند. چنانچه شیخ ابوتراب علیه الرحمه در یک جایی که آب پیدا نمیشد به زمین دکه دادند و چشمه آب را جاری فرمودند. 24. حل کردن یا آسان کردن مشکلات. این کرامت از بزرگان دین به صورت بار و مسلسل بیشمار ظاهر گردیده است و صدها مثال آن در کتاب‌های مختلف و تذکرة الاولیاء و غیر کتاب‌های مستند ذکر شده است. کشف المعجوب، رساله کشفیه الابرار و غیره. 25. اثر نکردن مهلکات. چنانچه مشهور است که پادشاه بدباطن یک ولی الله را گرفتار کرد، او را مجبور میکرد که یک کرامت عجیب بنمایان ورنه تو و همراهانت را قتل میکنم. آن بزرگ که یک کرامت عجیب نشان داد، قسمی که آن بزرگ به طرف خرجینهای شتر اشاره کرده و گفت که آن خرجین را پایین کرده ببین در بین آن چیست. مردم آن را پایین کرده دیدند که یک ټوکری خالص طلا بود. بعد آن بزرگ یک پیاله خالی را گرفته چرخان و بعد آن را سرچپه کرده به پادشاه داد. پیاله پر از آب بود و در سرچپه کردن هم یک قطره آب از آن نریخت. این دو کرامات ها را پادشاه دیده، این پادشاه بدعقیده گفت این همه نتیجه جادو و نظربندی است. بعداً پادشاه آتش کردن را حکم داد. وقتی که شعله های آتش مجلس سما را منعقد کرد، آن درویشان با شنیدن سما به حال جوش و وجد آمدند، همه‌شان به آتش داخل شده رقص را شروع کردند. بعد یکی از درویشان پسر پادشاه را در بغل گرفته به این آتش انداخت و در کمترین مدت از نظر پادشاه غایب شد. پادشاه در فراق پسر خود بیقرار شد، مگر بعد از چند دقیقه درویش پسر پادشاه را از آن حال گرفته در بغل پادشاه انداخت، در حالی که به یک دست پسر پادشاه سیب و به دست دیگرش انار بود. پادشاه از پسر خود پرسید که بچم تو کجا رفته بودی؟ پسرش گفت من در یک باغ بودم، جایی که من این میوه ها را از آنجا آوردم. با دیدن این حالات هم دل پادشاه ظالم و بدعقیده به اصطلاح یخ نکرده، آن بزرگ را بار بار پیاله های زهر خوردند، مگر به اثر هر دفعه زهر خوردن
کالای فقیر و درویش پاره شده میرفت، ولی بالای خود درویش زهر هیچ گونه اثر نکرد. عمدتاً 25 قسم کرامات بود که با چند مثالهای آن حضرت علامه تاج‌الدین سبکی در کتاب خود در طبقات تحریر فرمودند، وگرنه علاوه بر آن اقسام کرامات بسیار زیاد است و مثالهای آنها آنقدر زیاد هستند که اگر آنها جمع کرده شوند یک دفتر ضخیم دارای هزاران ورق تیار شده میتواند. لیکن همین قدر که ما در صفحات قبلی نوشتیم برای تسکین روح طالبان حق و اطمینان قلوب آنها به کلی کافی است. برای منکرین و بدعقیده ها دلایل چی که در دور رسالت معجزه شق القمر هم سودمندی نداشت. مثل مشهور قلال ذیل است. با برگ گل جگر الماس را توطئه کرده می توانیم، ولی بالای مرد نادان گفتار نرم و نازک بی اثر است. تا همینجا براتان خواندم. انشالله بعد از آن بخیر خوانده میرم تا که کتاب خلاص شود بخیر و باز کتاب دیگه و باز کارهای دیگه انشالله خدمات دیگه. امید است که خسته نشده باشید. به زمان خداوند باشید.